دوستان عزیز ما بهره کنیم میشه. قربان شما سلامت باشید. خداوند جور داشته باشید، تان سرتون خوب باشه، جانتون جور باشه، امید است هر چیز درست باشه. میگه share this video with all your friends. ویدیو رو با همه دوستایتون شیر بکنید لطفاً. بله سلام. اوکی ببینیم باز دیگه چی هست. دیگه دوستان ما همایون جان درویش سلام عزیز. خداوند انشالله به خیر از درویشی به خیر بکشیم و راحت و آروم بشه و سرفراز خوش باشیم انشالله. زکی جان درویش اونو درویش ها نام خدا بیشتر. سلام جان، سلام خدمت شما، سلامت باشید. انشالله امیدوار هستم که همه تن جور و صحت و سلامت باشید. چرا باشیم ببینید دوستان بسیار کلشان نمیان. خاطر جان ایوی عزیز سلام قربان شما سلامت باشید. خب دوستان عزیز به هر شما سلام استاد و همه شما را باز انشالله میبینیم صحبت میکنیم و برای همه شما سلام عرض میکنم. مثل همیشه بازم برنامه وزین ترانه ها و سخن ها را در این هفته خدمت شما داریم و آهنگای بسیار جالب و خوبی را و گفتنی ها و سخن ها بسیار هم در چیز داریم در برنامه داریم که انشالله با شما مطرح میکنیم. و بسیار گپایی که آستاسا من میبینم که بیننده های ترانه ها و سخن ها هم آستاسا با موسیقی آشنا شدن. ماهیت خوب اصلی موسیقی و کوالیتی موسیقی و آواز سر و بیسر هم دوستان عزیز ما آستاسا میتونن بفهمن و فهمیدن که یعنی آواز بسر بودن یا آواز بیسر بودن و یا موسیقی که کف نمیکنه دلیلش چی است، موسیقی که خوش آدمه دلیلش چی است. این چیزها رو آستاسا میبینیم در شما. برای من آستاسا چی میشه؟ روشن شده میره و من میتونم ببینم که شما واقعا آستاسا آگاهانه هر چیزی میشنوید. موسیقی تنها برای یک لذت از این نیست که اگر بگم خب موسیقی بدون موسیقی زمان ارزش خود از دست میده که فرض میکنه موجه خود موسیقی باز مطرح نیست، فقط فن یا خوشی موجه مطرح است که در عروسی‌ها هست و یا در جایی که رقص هست و گپا و چیزا هست که تنها مردم همش در خوشی و رقص و گپای خود است متوجه نیست که شاید یه آوازخوان چی میخونه، شعر چی میخونه، بسر میخونه، بسر نمیخونه، آواز موسیقی هم بلند از گرم اونو وقت موسیقی ارزشش بسیار کم است و هیچ مطرح نیست که کسی چی میخونه. ولی اگر تنها بر شنیدن میباشه و شما میشینید پیش رادیوها و تلویزیون‌های خود یا در مجلس و در کنسرت موسیقی را گوش میکنید، اون وقت باز بسیار مهم است که آوازخوان باید آواز داشته باشه، آوازخوان باید سواد داشته باشه. اگر وقت نیست که تنها آدم پیش مردم بشینه بگه که نگاه میخونه و دیگه میکنه شعرم غلط بخونه و نادرست بخونه و دیگه اشعار غلط بخونه و یا هم نفهمه که چی رو میخونه، معنای هم واژه‌هایی که در سروده ها استفاده میشه او رو نداره بفهمه. شما کسایی که آگاه هستین و وقت باز میگین نه موسیقی دلیلش که کیف نمیکنه اینی چیزا است. اول شعر غلط است، دیگه ای که کلی چیزا موضوع نیست، آواز درست نیست، موسیقی درست نیست، این چیزا بسیار مطرح است. خب به همه دوستان عزیز، فتح عزیز سلام میکنم. سلام شفیق جان جان سلام عرض میکنم. اسمت الله جان دوست عزیزم الا زای جان بوبر عزیز سلام میکنم. امروز مسئولیت هر کدام شما دوستان عزیز ما بیشتر است. میفهمین که همه دوستان برنامه را هر کدام شما باید خوش آمدید بگوین ان شاء الله لطفا و هم تکر و یا هم متوجه کامنت های دوستان عزیز ما باشین و برشان خوش آمدید بگن. امروز برنامه مسئولیت برنامه به دوش خود شماست که خود شما بیشتر برنامه رو بومه جان درشد. بله همایون جان درویش میگه دقیقاً موسیقی که سر نداشته و هنرمند بی سر سواد باشد مزه نداره. بله گرچه مزه نداره یک حالت بسیار میفهمین یکی بسیار گپ بسیار مهم دیگره که امروز ضرور میفته براتون بگم. تمام موسیقی دنیا، همه موسیقی دنیا در 12 پرده خوانده میشه. یعنی شما فکر بکنید در 12 سوره یا 12 پرده که موسیقی هست، یعنی که هر کدامش از یک دو تا سیاه پالو در پالو است، در پالوش یک سفید است، از این سفید تا دو پرده سیاه دیگه که در پالوش با سفید است تا نمونه یعنی سبتک میگن. یک سبتک 3 سبتک داره عموما هارمونیا، از اول طرف چپش تا آخر که میرین تقریبا 3 سبتک میشه. اون از
سفید دو پالی دو تاکسور تادگیش ازش هر کدامش داره 3 سبتک میگن و اون 3 سبتک به نام در هندی این سبتک در خود چیز میگن غربی میگن ولی در هندوستانی به نام مندرستان و مدهستان و تارستان میگن. تارستان طرف ضعیف یا سرای کلیسا ارمین است یا زیل است، مدهستانش میمانان است و مندرستانش چیز است یا سرای که بیس است. به همال این دنیمی موسیقی 12 پرده است که اگه حساب کنین نظم سفید پالیش با سیاش پالی سفید دیگه تا دیگه و سفیدی که میرسیم 12 پرده است. در 12 پرده کل موسیقی دنیا هست. اینا رو فکر بکنید که چقدر مهارت موزیشن ها باید بخرج بدن که موسیقی یک آهنگ است با آهنگ دیگه تفاوت بده و شما بفهمید که این آهنگ یک آهنگ است و دیگه آهنگ است. بعضی راگ ها که هر کدامش به دستبندی شدن و هزارها راگینی های دیگه از اون مشتق شده برآمدن، اینا رو کلشان نباید یک جنجال بسیار عجیب و غریب است، بسیار مشکل کار است. ولی به خاطر این گپا رو برام سنم جان سادات عزیز سلام عزیز من انشالله که شما به خاطر عزیز که معلومات شما بیشتر باشه، شما بیشتر کیف میکنین لذت میبرین موسیقی رو زمانی که بفهمید که شما چی گوش میکنین و چی هست ای آهنگ به این زیبایی که ای راگ خوش آدم میاد. و یک گپ مهم دیگه که در دنیا موسیقی های هر مملکت نظر بر روحیه و زندگی طرز زندگی مردم و حالت زندگی مردم ساخته میشن و کیفشون آماده میکنه که با زندگیشون مطابقت داشته باشه. یعنی اگر حالت یک مملکتی که تمام روز مثل افغانستان است، تمام روز بر میباره دیگه میباره، هر روز مردم در عکس خطغنی باشه، دیگه شما فکر کنید چقدر خوشایند خواهد. خوشایند است که مملکتی که تمام روز غم میباره، دوجه گریه است، مردم ها مرده و مرده‌داری است، تمام چی حال روز است، کل مردم میرقصن. از این مقصد کل هنرمندا فقط رقص خطغنی است و رقصیده میرن. فکر میکنین نه، تو وقت موسیقی در اونجا کیف نمیکنه. در وقت حالت که انسان نظر ناراحت باشه، موسیقی یه ذره بهتر با اشعار بیشتر آرامتر بیشتر خوش آدم میاد تا این که آدم برسونه. ولی اگر خوشی باشه باز آهنگ غمگین بخونین باز وقت خوش آدم نیست. منظوری است که هر حال موسیقی یک حالت داره، نظر به زندگی مردم او رو باید بفهمن. به عمل مکه جان حکیمی جان سلام عزیزم. حاجی عبدالنواب توابی تشکر قربان شما، سلام عرض میکنم خدمت مشرف جان عزیز و شما تشکر، لطف مرحمت میکنین، شما زنده باشین. زاجان بپره گفتم دوستان عزیز من مینا جان فقیری عزیز سلام قربان شما، سلامت باشین. انشالله که برای هر کدامش فواد جان رحیمی جان سلام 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 سلام. خاطر جان گفتم، سلام جان گفتم دیگه. کار دوستان عزیز ما که امروز که تشریف دارن انشالله برای هر بچون سلام اسمت جانم گفتم ببخشید. ززمت جان میگه ببخشید قربان شما علوی دوست دارم و خاطر نرمند نازنین هستی مثل میکنم که نباشینی و خاطر این حال بفهم که چقدر دم متوجه ترسم که نبودی این حال میفهمی که من دوست دارم. بله فهیم جان سعید جان سلام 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 نرمند نازنین هستی سلام قربان شما سلامت باشید. نصیر احمد نکسیر کاکا بابای نازنین عزیز من دوست من هنرمند والای من به نهایت دوستش دارم. بهترم نکسیر هنرمند نازنین من کاکا بابا رو بسیار دوستش دارم بهترم. خب دوستان عزیز من یوسف جان محمودی عزیز سلام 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 قربان زنده باشیم. یوسف جان همیشه فقط سلام میشینم قلبایش هست یک درجن یک ترکتوری کلان موتر یک ترک کلان از قلبا پر میکنه و روان میکنه طرف کل ما شما. فهیم جان عزیز صحت مبارک انشاءالله خوب هستین. خدا کنه فامیل هم دخترک نازنین تنجور باشه خوب باشی خودت صحتت خوب باشه قربانشون دیر سر حالت نیست انشاءالله که صحتت خوب است. فتح عزیز خودت هم چند وقت نبودی انشاءالله امیدوارم خوب باشه. What is the problem with my microphone? یه پرابلم است with my microphone. میکروفون من چیز پرابلم داره که من بفهم که البته بسیار نزدیک جر میشه. اینا درست شده باشه انشاءالله. خب انشاءالله که آواز صحیح شده باشه دیگه. تشکر جان سعید فهیم جان عزیز.
خب میریم دنبال اولین آهنگ امروز براتون میخونم که آهنگ زیبا و مقبولی است، بسیار هم زیبا، به نام بهار بوی تاب. میگه بهار بوی تاب، بهار بوی. وقتی که بهار با خود یک نسیمی خوب دارد از جلگه های زیبا و مقبول بلند سرسبز. میبینین بوی و نسیمی یار بر آدم میاره، یک مجدی خوب بر آدم میاره، زندگی آسوده و آرام و آسوده را با خود داره، زندگی نو با خود داره دیگه. انشالله که بهار نو همیشه بهار است تا که این ما بخیر میگذره. هنوزم بهار داریم و امیدوار هستم که هر روز ما بهار نو باشه از ما، شما، از همه زندگی ما، از افغانستان ما، از مردم ما، از هر کدام ما، در واقع از همه انسان ها جزوی به درد آورد روزگار دیگر روزگار نماند قرار. اگر خدا خواسته یکی از اعضای دنیا در دنیا انسان ها یک نفر نارام باشه، ما قسمی که تینتی که پروردگار در ما داده او ناراحت میشه، نارام میشه. بله، یک چیز مسلم است، هیچ نمیتونیم. من با خاطر بیشتر میگم که انسان باید، هنرمندا باید سواد داشته باشن که حرف زدن خدا متوجه باشن، مردم بفهمن که به نفع انسان و جامعه انسانی صحبت میکنن، گپ میزنن. یک سلام علیکی و خواندن و شعر و مقالات خواندن و کار استفاده چیز نیست، کافی نیست برای آواز خواندن. به عمل میریم. خب چیز مشکل نباشه در آواز اگر بود برای بینیسید. من باد صبا زلا بنای گلها باره دل مبتلا بوی شرشر باد صبا زلا بنای گلها باره دل مبتلا بوی
رویت است سنبل و مویت است شنیدم دل و جان آتش باری خویت است گلابار رویت است سنبل در مویت است شنیدم ای جان آتش باری خویت است کلی گپا بازم میگه با هر روی تو میاره خب دوستای از کسای دوستای عزیز ما کاستاس من همیشون انشالله سلامی اوکی جانم تشکر فتحی عزیز تشکر بیرفون انسان تشکر خب سلام جان تشکر جان سلام آمد خوش هستیم که خب آهنگ استاد رو طرف قبول خاطرتان میشن از شوروی هم یکی از دوستان عزیز ما نام خود بروسی نشته کرده اما من نمیتونم یعنی پنیمایش بروسکی یعنی گفتم روسی من نمیفهمم همه خمه میفهمم یکان حسابای روسی را میتونم یاد داشتم میتونستم بگم один два три четыре пять шесть семь восемь девять десять нойша حسابایش یاد داشتم как делать что растим или сюда بیایی طرف بشی بگی که پا رو میفهمم ولی نمی‌نوشتهش نمی‌فهمم در نوشته خواندن روسی بسیار بی‌سواد هستم نمی‌تونم تشکر قربان شما سلامت باشین فوزی جان مجید عزیز سلام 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 قربان شما سلامت باشین که تشریف آوردین مکه جان زوری عزیز سلام قربان شما سلامت باشین که تشریف دارین تشکر از تشریف آوردیتون فریبا جان بابوری عزیز سلام سلام که این باز بر روسی نوشته کرده من نمی‌فهمم که چطور کنم که از دوست عزیز من بره بلاز خدا به فارسی بود که من بفهم که حداقل نامتان خود درست بگیرم عمر جان صدیق عزیز سلام دوست برادر رفیق نازنین و همکار عزیز من سلام جان من صحت مبارک چطور هستی ان شاء الله خوب است زوجان بابا عزیز سلام قربان شما سلامت باشید خب میفهمین که من دوست دارم که پس میگم بیشتر یکان در برنامه شوخی هم در لاغالا باشه برزی خودمانی باشه برای ما همین برنامه با خوشی و بساطری و یکان پرزگویی و یکان گپای خوب بگذره از اون خاطر بیشتر چی دارم بیشتر علاقه من هستم که من میریم دنبال آهنگی بسیار مقبول پشتوی بسیار خوبش
ببینیم باشه که دوستان جمیل جان رضا عزیز سلام قربان شما سلامت باشین. چطور هستین؟ امید است که صحتتون خوب باشه. خب میریم دنبال در لابلای. خوب است که در لابلای خود می آهنگایی که میخونم اما آهنگای فرمایشی شما رو دقاتشان تا رو بخونم برای اینکه یک دفعه میبینین که باز در آخرها یاد دادم میره یاد وقت نمیمونه. بسیار آهنگای فرمایشی میمونه که دوستان زیاد شکوه و گله کردن که این شکوه و گله دوستان را بسیار تحملش سخت است. باید متوجه شد. اوکی ولی آهنگ جمیل جان رضا رو میخوانم که خواستن آهنگ زبیدردی نگاری من یا آهنگ فرمایش داده بچه‌ها میخوانم. من امیدوارم که متوجه آهنگ خود باشن. آهنگای ماه مبارک رمضان 3000 به مو خاطر آهنگای بسیار شاد و مست تیز به در نمیخوره. کل مردم بیز زوف و بیال است گرفتن هستن نام خود همین چیزایی باشه که کیف کنه از کم تا انتظار نان خوردن خود باشن. خب میریم دنبال آهنگ.
بیا پیشم که با عشقت دلم رازم میسازی زیبی دلی نگاه من مرا عاشق میسازی نمیخواهم که از عشقت با فریادایم گویم دلم را بردی و آه مرا دیوانه میسازی ز بی‌دردی نگاه شیری اگر خندد فدای جان و تن سازد لب شیرین اگر خندد فدای جان و تن سازد ز عشق دوست و این شور و فغان و شیر و آواز برگ گل برایت پری من برهن سازم با جام میلالت مرا مستانه میسازی تو با جام میلالت مرا مستانه میسازی بیا پیشم که با عشقت
سرودیش هم بسیار سرودی زیباست. واه واه. تشکر جمیل جان. این آهنگ فرمایشی شما فریبا جان عزیز، تشکر، قربان شما، زنده باشید. فرزاد جان مجید عزیز سلام بازم تشکر، قربان شما، زنده باشید. اوکی ببینیم که دیگه بس آهنگ بسیار خب. شعرش از شفیع جان فیضی بود سرودیش که در سان فرانسیسکو یا کسی که در یکی از پارتی ها میخوندم، باز لطف کردن برامدم پارتی همین شعر لطف کردن دادم که اگر شب میره بخونم باز خواندم خود. بله بله بسیار تشکر، بسیار تشکر. خب بیاین که آهنگ زیبا و مقبول دیگر هم اینال براتون بخونم که هم بسیار زیبا آهنگ است. خب کجاست؟ چه خب بسیار یا آهنگ بسیار دیگه هم هست، بسیار یا آهنگ بسیار مقبول است. چند دفعه کوشش کردم که بخون یادم میرفت باز نشد. اوکی میریم دنبال آهنگ. این بسیار آهنگ زیبا و مقبول است. خواهش می‌کنم میرم گوش کنین. این بسیار هم خوشایند است. من خب بسیار خوشم. امیدوارم اسم شما رو خوشتون بیاد که میایم من برای اینکه آهنگ زیباست. آهنگ زیبا میشه خوشه آدم میامد.
پرواز کبوترها سوی آشیانه یادم آید از غروب در دشتها در دامنها یاد پرواز کبوترها سوی آشیانه ها هر دو عاشق بوده عاشق دیوانه ای دل دیوانه ای دل دیوانه آتش افروختی خود را در سوختی چون پره پروانه ای دل دیوانه کاشوی رنج و عذاب مثل سراب یا در خواب بود کاشوی رنج و عذاب مثل سراب یا در خواب بود یا تو ابر لرزه بر چهره مهتاب بود حیفوی در خواب و نیست این افسانه ای دل دیوانه ای دل دیوانه آتش افروختی خود را در سوختی چون پره پروانه ای دل دیوانه ای دل دیوانه ای دل دیوانه دیرتر خبر شده آهنگ پسوان باز لایکایتان بسیار پسوان اومد سلام میروز جان صفی جان سلام قربان شما هم سلام عرض میکنم خدمتتان دوست عزیز من سلام عرض میکنم خدمتتان خب انشالله که خاطر جان عزیز شما هم میگه کل دوست عزیز من خاطر جان کل هم که سارا احراری عزیز من سلام قربان شما سلام یه اجرای به حد و تشکر قربان شما خب مریم جان ندا سلام مریم جان ندا سلام انشالله که هم خوب هستین خب ببینیم دنبال آهنگار چون در دیرتر شروع کردیم از خاطر باشین که آهنگار پشت بگردیم که آهنگار نمارن خب این آهنگ هم بسیار مقبول آهنگ است میریم دنبال آهنگ براتون میخوانیش این برای سر اعتراض شاعر سر شیخ است سر شیخ است اوکی
شد جور کنم چند است 60. شیخ سرمست ریا بود و شیخ سرمست ریا بود و من از باده خراب. شیخ سرمست ریا بود شیخ سرمست ریا بود و من از باده خراب. وای از آن وقت که افتد دو بدمست با او مستریا بود و ما مست بادم میگه ولی دو مست هستیم. او از دروغ مستی. اگه دو مست ها یک جای شوند دیگه چی روزگار جور خود شد. وای از آن وقت که افتد دو بدمست با بگذار و رقابت را ای دشمن مشتاقان. بگذار و رقابت را ای دشمن مشتاقان. تو باید بهشت است تو باید بهشت است لیلای جهان از من. تو باید بهشت است لیلای جهان از من. ای شهر جهان است
به جهان هر کس به جهان آرد راه و روش دیگر صد جور و جفا است صد جور و جفا است ناز دلبران از صد جور و جفا است ناز دلبران عشق جهان است دیدار بتان از من هر جوهر گان است آن سر روان جوهر گان است دوستان عزیز که لایک های شما معلوم نمیشه نمیم فقط خیلی خوردیتان یا ویل روزه بیتابتان کرده مکجی که می سلام دارم دوستان امروز مزیشان نیست اکلالا نیفهم چرا خدا خیر کنه یک ذره بیدار شدیم مرا باز شما را که ببینیم که تو باشین یک ذره یک زوف بیال باشین این تو مرا بخوام میبرم شما تشکر این رو بابا مرا بخی بار خطا کردیم مگه تو خیلی شما البته خواه این حال خوب شد کمی دیدار باشیم که ما بفهمیم که شما زنده خیلی ببینید تا که شما را نکنیم که اینو تو بیدار باشین بیدار نمیشین چطور کنیم که شما خیلی ببینید که اینو تو چیز باشین نداره خب حالا یک آهنگ فرمایشی که از دوستای دیگه ما رو میخوانم که دختر نازنین دیانا جان خیلی دختر مکه جان زوری لطف کردن برای من تلفن کرده بودن که کزنشان فکر میکنم که به نام دیبا جان هستن آهنگی به دیدن من بیا مهتاب برآمد یا آهنگ خواستن از آهنگ خود مثلا سابقت بسیار دوست داره میگیره یک دوست و سه روز سر به سر میگشونیدیم باید ما هم برازم گفتن که برای دیبا جان تقدیم کنیم او که من می آهنگ میخوانم برای دیبا جان تقدیم میکنم امیدوار هستم دیبا جان فرحت تخلص میکنن برشان تقدیم میکنم امیدوار هستم آهنگ فرمایشی خود دوست داشتنی خود بشنون آهنگی بسیار زیبا مقبول است بله بسیار تشکر میریم دنبال آهنگ شما
بگذار مردم بدانم همه عشق تو را در چشمم بخوانم با دیدن مرد بیا مهتاب بدانم بیا عزیزم بیا صبرم سلامم شفیق منی یار شیرینم بیا کشته چشمتم شم بالینم بیا تو شفیق منی یار شیرینم بیا کشته چشمتم شم بالینم بیا به دیدن من دیدن من بیا مهتاب آمد بیا عزیزم بیا صبرم سلامت و دیدن من بیا مهتاب آمد بیا عزیزم بیا صبرم سلام یا اینکه فرمایشی دیبا جان که فرمایش داده بودن امیدوار هستم دیبا جان خدا من بسیار لایکار بسیار نام خدا این طور من حالا میفهم که کلک بیدار از خدا بسیار تشکر اوکی حالا میرم دنبال یک آهنگ بسیار مقبول دیگه که هم از آهنگایی است که کل ما دوست داریم میدم دیر شده در چند هفته نخوانیم برپن میخوانیم شده یه هفته حالی برپن میخوانمش بله باشیم که بریم دنبال آهنگ
قربان شما زنده باشین. سلام سلام تشکر به همه دوستان عزیز ما سلام. خب امید است که آهنگ اسکندری عزیز، تیمور جان عزیز، قربان شما سلامت باشین. عادل جان، همه کل دوستان عزیز ما، یوسف جان و دیبا جان فرهد. ببینین دیبا جان آهنگ فرمایشی دانه، من براتون خواندم، امروز من سلامانگی نمیکنم، خیر باشه. نه براتون چیزام دادم، انامسم کردم. الله تو یکی از دوستای ما سان فرانسیسکو نوشته کردن که احمد جان آهنگی که امشب با منی، امشب با منی. بله اوکی. سلام برای کلتون، برسه بازم خوب سلام باش. خوب شد که شنیدین آهنگتون، خوب شد بودین. سریا جان عثمانی عزیز سلام قربان شما سلامت باشین. فرزا جان مجید گفتم. خوب دوستان عزیز ما، بر همه شما سلام است. اوکی. آفرین میتون که فرزا جان گل آفرین. بدوش شماست بالکل درست است. بالکل کار خوب. اوکی تشکر تشکر. اوکی او را ما آهنگ میخوانم. مکه جان زوری عزیز میخوانم آهنگ در آهنگ بعدی برنامه است انشالله. بله او را میخوانم. میریم دنبال آهنگ. بله سارا جان احراری میگه آهنگی که خواستن آهنگ برشان میخوانم. این آهنگ مقبول است. آهنگ دوستی آهنگ شاد مست پشت سر میخوانم. خیر است، کار بد نیست. چرخم و میرقصم ز شب آواز میخوانم که امشب با منی، که امشب با منی، که امشب با منی. میچرخم و میرقصم ز شب آوازو میخوانم که امشب با منی، که امشب با منی، که امشب با منی، که امشب با منی، که امشب با منی.
اصلش ببینیم شب لرزانم و سوزانم لرزانم و سوزانم تب عشق خسته بر جانم که امشب با منی که امشب با منی که امشب که امشب با منی که امشب با منی که امشب با منی شب آواز میخونم به امشب با منی به امشب با منی به امشب به امشب با منی خو کرده به هجرانت به هجرانت مسکین دل دیوانت باور نکند امشب با تو شدم خانه خو کرده به هجرانت مسکین دل دیوانت باور نکند امشب با تو شدم خانه لرزانم و سوزانم خندانم و گریانم و بخت خویش و حیرانم که امشب با منی که امشب با منی که امشب که امشب با منی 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 تا که من نگویم شما را چی عرض کنم به خدمتتون اسمت الله جان احمدزی جان سلام جان قربان شما تا که من نگویم شما بیدار نشدیم دیدی من مجبور شدیم دیگه که رقم سکیوریتی گاردا واره شما را بیدار نگاه کنم محمد چطوره کوئی نعیم محمدی اوکی محمد نعیم محمدی جان سلام عزیز خب جان پوپال عزیز سلام قربان باش کی بود سارا جان خب سارا جان میگفتیم دینا جان چی میشه که دانیال ناچار جان thank you so much I really appreciate it God bless you sending you from Germany okay thank you God bless you too thank you so much for choosing a nice song I'm glad that you like it and your cousin that's very important and she got it too thank you سجاد تشکر شما okay okay let's see what else is coming سبقت الله جان احمدزی لذت بخش تشکر قربان شما ریبا جان هو انشاءالله خوب است شکر که همه شما دوستان اوکی من گنده با کسایی که انگلیسی نوشتن میکنن یا با انگلیسی پرسان میکنن من جوابشون که میگم اگه پشتو باشه پشتو جواب میگم اگه فارسی باشه فارسی اگه انگلیسی باشه تا جایی که میرسه خب از ببخشید اگر انگلیسی میشه یگان به زمان است عادت کلمه باشه آدم استاد شو هیچ آدم گفتن نمیتونه نه جایی وقتی یک آدم میره نه ایجاد مولا میشه میگه استاپ یک دقیقه صبر کن که مگه گپ میزنم
حالا استاد شو در معنای گپ ما شما برای زبون استاد شو بیادر ممکن که بیدن یعنی اون منظورش استاد شدن که استاد میشی یک استاد کردنه که یگان میگن چه باش او درست دیگه یگان وقت تو چیزا گشت مرا معذور بدانید یعنی قصدی نیست نه خداگاه متر میاد چیزی او امیدوار است مرا معذور بدانید من عفو میخوایم خودم میفهمم که تو چیزا میشه از پیش من ولی من به خاطر شما من از شما معذرت میخوایم شما ماین نکنین شما رو چون دوست دارم من خیلی معذرت میخوام هرچی معمول از هر کس میگه مگر من جاوید جان اشرتی جان واو چه تخلص است جاوید جان اشرت در عیش و اشرت که میگم میشه عیش خوشی و سعادت و خوشبختی و زندگی بسیار خوب این اشرت عیش و اشرت خدا میشه زندگی دانه در اشرت داشته باشه از کل ما در عیش و اشرت داشته باشه خدا خوش باشیم میشه ما یکان تخلصا یا لاسنیمای دوستای عزیز ما رو که میبینم یکان در باز برشان تشریح میکنه بوده میگم امیدوار از ماین نکنن چیز غلط نمیگم یعنی چیز بسیار خوب است تخلصای بسیار خوب است که بسیاری هنرمندا این کار نمیکنن که برشان بگه که تخلص بسیار معقول تخلص است ولی من چون دوست دارم میبینم یک تخلص بسیار خوب است ما رو باز میگم خوب اوکی اوکی میریم دنبال آهنگ بسیار مقبول دیگه نه مال دیگه آهنگای دیگر انشالله که بستم خواندم میریم داشت دیگون چیزهای درگان جای میمانم کتابچه رو باید بگیرم دنیا این آهنگ هم نخواندیم هیچ وقت ولی برتا نخواندیم خب به خاطر میخوانم که باش خودم کمپوزیشن بسیار خوب است فکر میکنم که کمپوزیشنش از استاد هاشم باشه و یا هم از استاد خیال از یکیشون است ولی فکر کنم این خانم مهاش خوندن خواننده بسیار معروف و نازنین خوب ما که آوازش هم بسیار دوست دارم خودشه بله اوکی بریم دنبال آهنگ یا آهنگ بسیار مقبول است گوش کنین یا آهنگ بسیار دیر شده نشنید حرفی بزن ای نگار
دوستم داری بگو یا نداری رمزجانی نیک سلام عزیز ساعت مبارک شما قربان شما بله راست میگین فریده جان از آهنگای ماندگار است بسیار زیبا بسیار مقبول آهنگ است این آهنگ کارش بسیار آهنگایی است که یک هوام داره یک استایل داره و توسط کلان استادات تیار شده آهنگ کمپوزیشنش بسیار عالی است یا دلایل داره کل از اینکه آهنگا بسیار طرف قبول خاطر همگی است حسین جان یونس جان سلام عزیز دیگه اساس کسایی که من میبینیم چند سلام باشن رمز جان نگفتم خب میریم دنبال یک آهنگ دیگر که هیچ وقت من نخواندیم در پروگرام یا بیا ایرو این آهنگ بسیار مقبول شعر بسیار مقبول داره بسیار زیبا آهنگ است شما گوش کنین خوشتان میاد بسیار آهنگ است که آهنگ آرام ولی بسیار شعر با معنا و یه آهنگ زیبا و مقبول این آهنگ شعرش متوجه باشین خود آهنگ هم یکی از بهترین آهنگ است و شعرش هم یکی از سروده‌های بسیار زیباست سبا پداد تو بگو سبا پداد تو بگو
متوجه باشیم ببینیم که این بند از یعنی تقبید از چقدر زیباست. چی یک مثال میزنه برای خود معشوقه خود. جز این قدر جز این قدر جز این قدر نتوان گفت بر جمال تویی. جز این قدر نتوان گفت بر جمال تویی که خال مهر و وفا نیست و روی که خال مهر و وفا نیست و روی سوار تو بگو آن ظالم نارا که سر و بیان بان تو داده مالا سوار غرور حسن و اجازت مگر نداد ای گل. غرور حسن و اجازت مگر نداد ای گل. یه غرور زیبایی و مقبولی تو میگه یه قدر به خود غرور داشتی بس که زیباست معشوقش زیباست. میگه غرور حسن زیبایی بر تو اجازه نداد که تو چی کنی؟ غرور حسن و اجازت مگر نداد ای گل. که چی؟ که پرسش بکنی اندرلی بشه که پرسش بکنی اندرلی بشه لایکایتان ببینیم باز میفهم که خوشتان آمده یعنی بله بله خوشتان آمده راستید این راست کاز جا شد مالنده خوشتان آمده. مریم جان محمودی عزیز سلام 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 قربان شما سلام مکه جان عزیز تشکر شما خاطر جان تشکر جان یوسف جان خب مکه جان یکی بزنین آهنگ بله یا آهنگاییست که بسیار ماندگار. بانو بهار عزیز سلام نرمند نازنین من چقدر دیر عاده وقتا بسیار پسان می‌ایم خدا کنه خیرت باشه خوب باشین انشالله ولی اوکی خب شکر که جور هستیم. من حالا میریم دنبال آهنگ دیگه که ما اساسا کسایی که تازه میبینیم میشن
یه آهنگ هم آهنگای بسیار خوب است. بیاین که در براتون بخونم. من باید یک کتابدار میبینم. میبینید که چقدر کتاب ها من زیاد هر دقیقه تا بالا اندازم کتاب ها ایده کتاب بانو کتاب چرا بانو خب وقتی که انسان از یک مرحله سن سال آدم داره بالاتر که میره شما میفهمید که این چیزا باز دیگه اساس تا سراغ آدم نه یا آهنگ بسیار آهنگ مقبول و زیباست آهنگ بسیار خوب است حتی به دل کلگی ما برابر است
باید به طال مغولیان بخوانم خوب است برای که همین طال مغولی مخصوص مردم افغانستان است. این طال تنان طال لوگری که شنیدیم قصه بسیار جالب است. وقتاً بکنید یک بار من رای استاد دوی لوگری مصاحبه داشتم در افغانستان. برش پرسان کردم که استاد خودت شاگرد داری؟ کسی شاگرد تربیه کردی؟ از رقم لوگری اکسنت لوگری خود بله آقا جان گفت قربانشم گفت که ما همین کل کسایی که در افغانستان میبینی که ساز لوگری رو میزنن همین شاگرد ماست. همین ساز لوگری که رقم ساز لوگری میزنن همین شاگرد ماست که از من یاد گرفته میزنن. یعنی همین ساز لوگری راستی هم که ساز مخصوص افغانستان است و مخصوص لوگر است و بسیار معروف هم است که چی رقص مقبول هم به این ساز میشه. بله بله. بادر جان خند صدقه گفت که هر کس ساز لوگری میزنه شاگرد ماست. گفتم بیشک والا استاد. یه ترگه بزدی گفتم که دیگه فرید جان آریان دوست عزیز و هنرمند نازنین سلام جان من. بله فکر میکنم تکلیف داشتن ولی نات آمدن کنم مشکل بوده حتما هفته آینده بخیر ان شاء الله که به سلامت میایم برنامه خود حتما صد شاد خود نیست حتما اشتباهی کنم گپی بوده حتما. اوکی تشکر جان. بانو بهار عزیز خود بانو بهار خوب سلام برای کل دوست عزیز و بازم کسایی. اوکی تیمور جان اسکندری سلام خوب برای کلتون سلام یوسف جان عزیز برای خب میریم دنبال آهنگ بریم. این آهنگ ما آهنگ مقبول است. دوست دارم و دانم که تویی سعی کنید تکمیل است. دوست دارم و دانم که تویی دشمن جانم. دوست دانم که تویی دشمن جانم. هرچی با دشمن جانم شدم دوست ندانم. هرچی با دشمن جانم شدم دوست ندانم. راست میگه من دفعه آدم اکاز دوست میداشته باشه میگو بسیار آدم آزار میدن. دشمنی ازش نیست که تو پنجه در جانش گرفته شمشیر همین که نمیتن برش میاسر نمیشه که ببینیش یا امروز گپ بزنه یا صحبت بکنه یا چیز و نمور دشمنی برای خود فکر میکنه که یعنی من اذیت میکنه بسیار آزار میدن. ببینید دشمنی عاشق و معشوق نداره که نبینیش و نمور دشمنی فکر میکنه یا که امروز گپ نزنه دشمنی فکر میکنه.
زیبایی دنیا با همه زیبایی زیبا برخ من خندید زیبا برخ من خندید زیبا برخ من خندید زیبا برخ من خندید گفتا که تو را دوست دارم دنیا برخ من خندید رفتم با در میخانه خوردم یکی دو پیمانه رفتم با در میخانه خوردم یکی دو پیمانه خمها همه ققه میزد خمها همه ققه میزد مینا برخ من خندید خمها همه ققه میزد خمها همه ققه میزد مینا برخ من خندید گفتا که تو را دوست دارم دنیا برخ من خندید شب لب دریا رفتم آنجا تک و تنها رفتم آن شب لب دریا رفتم آنجا تک و تنها رفتم آسمان و سرم گل میریخت آسمان و سرم گل میریخت دریا برخ من خندید آسمان و سرم گل میریخت دریا برخ من خندید گفتا که تو را دوست دارم دنیا برخ من خندید دنیا با همه زیبایی زیبا برخ من خندید زیبا برخ من خندید زیبا برخ من خندید زیبا برخ من خندید آنجا با گلستان رفتم زانجا با گلستان رفتم دیوانه جانان رفتم زانجا با گلستان رفتم دیوانه جانان رفتم برگاهم می رقصیدن گلها برخ من خندید برگاهم می رقصیدن گلها برخ من خندید گفتا که تو را دوست دارم گفتا که تو را دوست دارم دنیا برخ من خندید دنیا با همه زیبایی زیبا برخ من خندید زیبا برخ من خندید زیبا برخ من خندید زیبا برخ من خندید زیبا برخ من دیدین که چی آهنگ زیبا و معقول بود؟ یگان گپای مرا قبول بکنین یگان راست میگم راست خب این دنبال آهنگ بعدی آهنگ آخر برنامه است آهنگ کل ما دوست داریم یا آهنگ است که آهنگ همه نیست مرا باشد امید یار
مکه جان جهانیان آهنگ خواسته بودین براتون بخونیم. بسیار دوستای ما خواستن خب هم جان مرا باشد امید آن که یار و یار ورم باشی چراغ روشنی افروز و شمع بسترم باشی. تشکر از همه دوستای نازنین ما. خداوند همه شما زنده داشته باشه، سلامت باشین، جور و سرحال باشین. دوستان گرامی، برنامه فکر میکنم رو وقت تام است، دیگه وقت بیشتر نداریم. فکر کنم که باز بخیر تا هفته آینده که باز ما در خدمت شما می باشیم و می باشیم ان شاء الله، که امیدوار است مقصود جانم بخیر تشریف بیارن باشن. دیگه اشرف جان عزیز تشکر، قربان شما یا عزیز، قربان شما سلامت باشید. امید است که بخیر برنامه هفته آینده ما بهتر و خوبتر و زیباتر از همیشه باشه، مثل که همیشه با بودن شما همیشه هست. تشکر هم از جان پوبر، تشکر از تکرار کردن بیننده های ما، نازنین ما، دوستان عزیز ما که
کامنتار جواب دادن به دوستان عزیز ما خوش آمدید، گفتن هر کدام شما از هر کدام شما جهان سپاس، قربان شما، خداوند عمر طولانی نصیب همه شما بکنه. تشکر جانم، لطف و مرحمت دارین. ان شاء الله تا هفته آینده که بازم در خدمت شما خواهد بودم ان شاء الله با هم می‌بینیم. حالا به خداوند یار مددگارتان از نورجان وجوهاتم تشکر میکنم که در استودیو ما رو کمک کردن. اوکی. اولین باری که دوستام سرشیر صدف رو دیدن سر میز صبحانه پرژن ستایل ما پرسیدن این چیه؟ یه نوع پنیر یا کره؟ بهشون گفتم خیلی خوشمزه تره. حالا که اونا هم سرشیر صدف رو مزه و تجربه کردن، از سلیقه صبحانه و سرشیر ایرانی خیلی خوششون اومده و وقتی که سرشیر صدف جفت میشه با مربای به و انجیر یا حلوا و عسل صدف، چی میشه؟ بله، انتخاب صدف انتخاب بهترین هاست. I love getting my kids ready and driving them to school. But a careless driver can change your life in an instant. And insurance companies want to settle on the cheap. Auto Accident Help Desk connects victims with powerful lawyers. They fight for you. I called Auto Accident Help Desk and got help for my pain and suffering. Don't let an insurance company take advantage of you. Our attorneys fight and beat big insurance every day. If you've been injured in an automobile accident in the last 6 months, you owe it to yourself to make this free call with no obligation. When I called, they asked me a few questions and matched me with a powerful lawyer who knew how to fight for me. Call now. We're available 24/7 to help you get the money you deserve for your pain and suffering. They got me way more than the insurance company offered. Auto Accident Help Desk helps accident victims like you every day. Call 800-680-1196, 800-680-1196, 800-680-1196. I knew I could get myself out of this. I just needed some hope and some help. I took the first step to recovery when I made the call. If you're depressed, drinking, and using drugs, you may need help, and your insurance may offer coverage. Call the Addiction, Hope, and Helpline now for a free assessment with someone who cares. I had problems just getting to sleep, drinking and using pills every night. I feel like I'm losing control. I'm afraid I'll lose my job or even my family. Are you losing hope? You can recover and get back on track. Call now for hope and help with proven, gentle recovery programs. I never thought that I could be somebody who didn't drink and use drugs. I have something to hold on to for strength. I'm in recovery, getting the help I need. Call the Addiction, Hope, and Helpline now for a free assessment with someone who cares. Call 800-889-3573, 800-889-3573. ننه دیشب حوث قیمه بادمجون داشتم، گوشت بادمجون و لپه خریدم، چند تایی مهمون داشتم، دادمش عروستون درست کنه، نرنگی داشتم ازه، آبرون رفت جلو هرچی مهمونه، هنوز تنم میلرزه. قیم بادمجون رو به خوب میخواد، عطر فراوون طعم خوب میخواد، این رو به گوجه، زرین تک مفید و سالم، چون کم نمکه، عطر رو ببین جون باغ ونکه، یعنی خورشت خوشمزه، فقط این رو به زرین و یکم گوشته و باقیش کلکه. آره عزیزم، زرین توی رباتکه، زرین توی دنیا تکه. رو به گوجه فرنگی زرین از همگیمون در اکثر فروشگاه‌های ایرانی و اینترنشنال در امریکا و کانادا در دسترس شماست. محصولات زرین بی همتاست. Loan Depot is better than banks. That's right, I said it. Better than banks. Loan Depot is a direct lender, so you get faster approvals and faster closings, which means you start saving money faster. Refinance at today's low fixed rate. And with our lifetime guarantee, your rates will stay low. Because if interest rates ever drop, you can refinance with Loan Depot without any appraisal or lender fees. 1-800-482-5189.
بنی آدم اعضای یکدیگرند که در آفرینش ز یک گوهرند. باید بیاموزیم که به دین، زبان، رنگ و عقاید یکدیگر احترام بگذاریم. این تنها راه رسیدن به اتحاد و یگانگی است.